این ویدیو درباره جنگ داخلی آمریکاست. ما تو ویدیو قبلی که تاریخ آمریکای مدرن رو خورده تعریف کردیم، تاریخ ایالات متحده آمریکا رو تعریف کردیم، گفتیم که بریتانیایی‌ها از سال 1600 رفتن به آمریکای شمالی، ظرف 120 سال تونستن نهایتاً 13 تا مستعمره نشین اونجا رو آباد کنن، همه در ساحل شرقی آمریکا. بعدم همین 13 تا گفتن که ما نمیخوایم دیگه جزء بریتانیا باشیم، میخوایم مستقل باشیم و در 1783 مستقل شدن ایالات متحده آمریکا. 13 تا ایالت. اما بین 13 تا ایالت در ساحل شرقی در 1783 با اون چیزی که ما مثلا 1900 میبینیم خیلی فرق هست. اون 13 تا کجا؟ این 45 تا ایالت کجا در ابتدای قرن 20؟ چه خبر بوده تو این 120 سال بعد از استقلال در آمریکا؟ تو این ویدیو یک نگاه کوتاه و سطحی میکنیم به یکی از مهمترین اتفاقات این دوره و اونم هست جنگ داخلی آمریکا. بعد از استقلال آمریکا ایالت‌ها هی بزرگ و بزرگتر می‌شدن، یعنی از ساحل شرقی بیشتر فاصله می‌گرفتن، آمریکا به سمت غرب گسترش پیدا می‌کرد. هم اون 13 تا ایالتی که زمان استقلال وجود داشتن پهناورتر می‌شدن، هم به مرور ایالت‌های بیشتری اضافه می‌شدن. وقتی رسیدیم به 1860 در آمریکا 34 تا ایالت 34 تا ایالت بود، ولی خب اینا یک دست نبودن. هم شرایط جغرافیاییشون فرق میکرد، هم پایه شکلگیری ایالت‌ها با هم دیگه تفاوت داشت. واسه همین هم ایالت‌ها با هم متفاوت شده بودن. همین که شما میتونستید توی خود این آمریکای شمالی ببینی که نیمه جنوبی و نیمه شمالی با هم دیگه فرق میکنن. نیمه شمالی بیشتر حالت صنعتی پیدا کرده بود کم کم، نیمه جنوبی کشاورزی بود. حتی جنس کشاورزی هم که در جنوب میشد با شمال فرق میکرد از نظر نیازش به نیروی کار. و یه چیزی هم که اینجا کم کم صحبتش مطرح میشه مسئله برده‌داریه، همینی که به نیروی کار مربوطش میکنه. دلایل تفاوت ریشه‌ای برده‌داری در شمال و جنوب اینو میشه نگاه کرد، به مسئله اقتصادیشون نگاه کرد، تفاوت کشاورزیشون نگاه کرد. اقتصاد جنوب بر اساس کشاورزی بود و کشاورزی جنوب اساسش همین نیروی کار مجانی برده‌ها بود. شمال البته اقتصادش از جنوب جدا نیست، یعنی اون پنبه‌ای که در جنوب کاشته میشه در شمال میره در کارخانه نساجی مثلا استفاده میشه. نساجی یکی از اولین صنایعی هم هست که در آمریکا پا میگیره. در قرن 19 یکی از بزرگترین صنایع دنیا هم میشه، یعنی یه صنعت حاشیه‌ای نیست، یه صنعت خیلی مهمه. اینطوری به هم دیگه وصله شمال و جنوب آمریکا اقتصادش. طبیعتاً یک کشورم هست دیگه. بعد پنبه محصول کمی نیست. 3/4 پنبه دنیا از همین جنوب آمریکا داره میاد اون موقع. یعنی این اقتصاد با اینکه اقتصاد صنعتی نیست ولی اهمیت داره، در سطح اقتصاد دنیا هم اهمیت داره و مدلش اینکه نیروی کارش مجانیه روی قیمت تمام شدهش اثر داره و قیمت تمام شدهش تقریبا روی صنعت نساجی در بقیه جاهای مهم دنیا هم اثر داره. و اینو لازمه که کمی بهش فکر کنیم وقتی درباره برده‌داری صحبت میکنیم دیگه، چون شما وقتی یه بیزنسی داری که نیروی کارش مجانیه، رقابت با این بیزنس خیلی سخته. هیچ بیزنس دیگه‌ای نمیتونه با همچین چیزی رقابت کنه در سود. برای همین در جنوب صنعت دیگری پا نمی گرفت. هرچی هم پول در می آوردن از همین کشاورزی که داشتن، می بردن دوباره برده می خریدن و می ریختن تو همین کار. شما شمال و جنوب مقایسه کنین، نسبت توسعه راه آهنشون هم خیلی متفاوته. جنوب توسعه خوبی پیدا نکرده راه آهن. از تفاوت حالا خلاصه بگذریم. نکته اینه که کم کم در شمال چون میتونستن یا چون میخواستن یا هر دو شروع کردن به لغو برده‌داری. حواستون باشه دیگه، اون 13 تا ایالتی که اول گفتیم اومده بودن همه توشون برده‌داری قانونی بود. بعد دونه دونه تو بعضی از ایالت‌های شمالی شروع کردن برده‌داری رو لغو کردن. اعتراض و شورش و اینا و دیگه حالا تا آخر انقلاب آمریکا نصف ایالت‌ها برده‌داری رو لغو کرده بودن. البته حالا میگیم لغو کرده بودن، فکر نکنیم که وقتی لغو می‌شدن برده‌ها سریع آزاد می‌شدن، ولی به هر حال قانون میآمد که برده‌داری لغو می‌شد. و همین نشون به ما میده موضوع برده‌داری موضوع مهمی بود. از همون موقع در آمریکا موضوع مهمی بود. ما وقتی اعلامیه استقلال، بیانیه استقلال آمریکا، اعلامیه استقلال آمریکا رو می‌خونیم، وقتی میگیم که پدران بنیانگذار اندیشه‌های مترقی داشتن، از حقوق بشر صحبت می‌کردن، همه اینا رو که میگیم یادمون باشه که اینا خودشون بعضیاشون برده‌دار بودن، برده‌دارای بزرگی هم بودن. یعنی اینطوری نبود که آزادی برای همه، نه، ولی این تفاوت در شمال و جنوب بود و این موضوع مهمی بود. وقتی رسیدیم به قرن 19، وقتی رسیدیم به 1804، همه ایالت‌های شمالی
تقریبا، باز دوباره چون یه سری ایالت‌های مرزی داستانشون فرق میکنه، ولی اینا بردهداری رو یا لغو کرده بودن یا یه برنامه‌ای شروع کرده بودن که به صورت تدریجی تهش بردهداری لغو بشه. یعنی خیلی بخوایم ساده بگیم، در جنوب آمریکا بردهداری آزاد بود، در شمال آمریکا بردهداری ممنوع بود. کی؟ اول قرن 19، یعنی سالهای 1800 و کم. از یه طرف دیگه در جنوب توسعه بیشتر بود، توسعه زمینی، توسعه سرزمینی. ایالت‌ها در جنوب زیادتر می‌شدن، بزرگتر می‌شدن. داریم دوره رو صحبت می‌کنیم که کنتاکی درست شد، تنسی درست شد و اینا در جنوب دارن درست میشن، توشون بردهداری برقراره. سرعت توسعه ایالت‌ها در جنوب از شمال بیشتره و این یه مشکلی ایجاد می‌کرد. در کجا؟ در موازنه سیاسی. به خاطر اینکه رو انتخابات دولت فدرال اثر می‌ذاشت دیگه. وقتی ایالت‌های بیشتر درست می‌شد در جنوب، این رو نتیجه انتخابات اثر می‌ذاشت. آمریکا از 1789 رئیس جمهور داره. تقریبا از همزمان با به قدرت رسیدن قاجارها در ایران تصمیم گرفتن در آمریکا که یه نفر اون بالا داشته باشن و اون یه نفر هم انتخاب بشه و بهش هم بگن پرزیدنت. بحثای جالبی هم داشتن که چی بگیم به این آدم. اون موقع کلمه پرزیدنت خیلی کلمه معمولی نبوده توی سیاست انگار. من یه جایی یادم میخوندم که بعضیا میگفتن این اون شکوه و عظمتی رو که ما میخوایم ریاست کشور آمریکا داشته باشه، کلمه پرزیدنت اینا رو نداره. ما یه چیزی میخوایم در مایه‌های شاه، رهبر، قیصر، یه چیز اینطوری. ولی آخرش به همون پرزیدنت رضایت دادن و بعداً همون رو تبدیل به یک کلمه قدرتمندی کردن. ولی خلاصه از زمان جورج واشنگتن در آمریکا رئیس جمهور داریم. بعدم پدران بنیانگذار خیلیاشون یکی یکی آمدن رئیس جمهور شدن. ولی این ماجرای بردهداری همچنان هست و موضوع مهمی هم هست و این توسعه ایالت‌ها هم هست. یه خورده کارو گرفتاری درست کرده. در 1820 آمدن یک مصالحه‌ای کردن. شمال و جنوب آمریکا، معروف هم شد به مصالحه میزوری. چی میگفت؟ یه خط مرزی کشیدن، گفتن که ایالتایی که شمال این خط هستن اینا تنها در شرایطی میتونن بپیوندن به اتحادیه، به جمهوری فدرال آمریکا که قانون منع بردهداری رو در سطح ایالتی بپذیرن. یعنی چی؟ یعنی شما اگه شمال این خط باشی، بخوای ایالت بشی، باید قبول کنی که بردهداری رو بگذاری کنار. ایالت‌های جنوبی نه، ولی شمال این خط اینطوریه. این مصالحه میزوریه. ما حالا شاید درباره بردهداری بعدن یه ویدیویی درست کردیم، چون موضوع خیلی مهمیه و طبیعتاً با یه ویدیو دو ویدیو نمیشه گفت، ولی باید درباره‌اش یه مقداری بدونیم. موضوع بزرگی هم بود در آمریکا. فقط مسئله حقوق یک اقلیتی از مردم نیست. 1/3 جمعیت جنوب برده بودن در میانه قرن 19. خلاصه ولی این شرایط بود تا 1848 که ایالت‌های کانزاس و نبراسکا اینا می‌خواستن اضافه بشن به دولت فدرال. اینا جزء زمین‌های لوئیزیانا بودن قبلا. لوئیزیانا زمین‌های خیلی وسیعی داشت. قبلا مال فرانسه بود. بعدن آمریکا پول داده بود اینا رو از فرانسه خریده بود. خیلی از ایالت‌ها رو آمریکایی‌ها خریدن از فرانسه. اینا رو هم از ناپلئون خریدن. ناپلئون پول می‌خواست واسه جنگ‌هاش، اینا رو فروخت. اینا رو خریدن و به مرور ساکنان غیر بومی وارد این زمین‌ها شدن. و بعد این زمین‌ها هم یک مسیری طی کرد مشابه زمین‌های دیگه. ساکنین جدید اومدن، شروع کردن آباد کردن و ایالت‌های اینجا درست شدن و یکی یکی اضافه شدن به اون دولت فدرال و ایالت‌های جدید هم همه دارن بعد از مصالحه میزوری اضافه میشن الان. یعنی اونایشون که شمال خطن توشون بردهداری ممنوعه، اونایشون که جنوب خطن آزاده. این کانزاس و نبراسکا وقتی میخوان اضافه بشن، با اینکه اینا شمال خط میزوری بودن، تصمیم میگیرن به دلایل پیچیده‌ای تصمیم میگیرن که مردمش باشن که تعیین کنن که بردهداری توش آزاد باشه یا نباشه. یعنی همینطوری چون شمال خطن نگیم که بردهداری توشون باید ممنوع باشه. این تبدیل میشه به یه درگیری. توی این ایالت‌ها مخصوصا توی کانزاس یه درگیری درست میکنه از همون 1848 و بعد تا 1859 و این درگیری میشه یکی از نقطه‌های اولیه جنگ داخلی آمریکا. جنگ داخلی آمریکا یه جنگ 4 ساله از 1861 تا 1865 بین شمال و جنوب، ایالت‌های شمالی آمریکا و ایالت‌های جنوبی آمریکا. معمولاً میگیم که این جنگ سر بردهداری و نتیجهش هم لغو قانون بردهداریه. بین شمال که مخالف بردهداری بود و جنوب که موافق حفظ بردهداری بود جنگ شد. در نهایت هم شمال پیروز شد و بردهداری در آمریکا لغو شد. مسئله طبیعتاً پیچیده‌تر از اینه و جزئیاتش هم بیشتر از اینه دیگه. حتی خود بردهداری هم مثلا باید بدونیم که از قبل از اینکه بریتانیایی‌ها بیان اینجا وجود داشت. سنتیه که بریتانیا شروع نکردن. اول اصلا بریتانیایی‌ها وقتی که برده می‌خواستن از همون کارائیب می‌آوردن. اونایی که هلندیا و اسپانیایی آورده بودن از اونجا می‌آوردن. بعد دیگه می‌خواستن بسازن
بیشتر برده لازم داشتن، خودشون مستقیم و مستقل شروع کردن از آفریقای جنوبی برده وارد کردن و شرایط خیلی بدی هم داشتن. میدونیم که از خیلی از این برده ها رو موقعی که داشتن می آوردن تو کشتی اینا از بین میرفتن، شرایط بهداشتی، شرایط تغذیه. بعد اینا وقتی اینجا هم که میرسیدن خیلی شرایط سختی دیگه. اینا مردای جوون هم بودن عمدتاً، حق تشکیل خانواده نداشتن، اصلا امکانی بهشون نمیدادن، فقط باید در شرایط سخت کار میکردن، نمیتونستن حتی کنار هم یه گروهی، یه جماعتی تشکیل بدن. برای همین شاید هیچ مبارزه منسجمی، هیچ مبارزه مؤثری، اعتراض اونطوری برای اینکه شرایطشون رو بتونن تغییر بدن شکل نمیگرفت. و در جامعه هم یه مخالفتایی بود برای بردهداری، ولی این مخالفت‌ها خیلی بزرگ نمیشد، صدای بلندی نمیشد. مخالفتایی هم که در جامعه بود عمدتاً 2 تا پایه داشت. جدی نبود، اول کم کم جدی شد، ولی پایش همون پایه‌ای که اول وجود داشت با همون پایه آمد جلو. یه پایش این بود که توی اعلامیه استقلال آمریکا یه مواردی هست درباره آزادی انسان‌ها، درباره حقوق اولیه، درباره برابری و اینا با بردهداری نمیخونه. پس این با اصول آمریکایی ما ناسازگاری داره. بعضیا با این شروع می‌کردن یه آرگومنتی رو ساختن علیه بردهداری و بعضیای دیگه هم از نظر آموزه‌های دینی مخالف بردهداری بودن و میگفتن این با اون نمیخونه و اینا حالا جفتش با هم دیگه هم ارتباط داشت دیگه. این دو گروه، این دوتا مسیر احتجاج، این دوتا مسیر دلیل آوردن کم کم باعث شد که یک جمعیتی مخالف بردهداری شکل بگیره و به مرور از اواخر قرن 18 تا همون اوایل قرن 19 توی همه ایالت‌های شمال همینطور که گفتیم بردهداری ممنوع شد، ولی در جنوب بردهداری ادامه پیدا کرد. تفاوت جنوب و شمال البته تنها در بردهداری نبود. برای همین بعضیا وقتی میخوان جنگ داخلی رو دلایلشو بگن، اون تفاوت دیگه و زمینه‌های دیگه رو هم وارد میکنن. مثلا میگن جنگ داخلی دلیل سیاسی هم داشت، به خاطر اینکه در آمریکای اون روز 2 تا برداشت وجود داشت از اینکه حکومت فدرال چطوری میتونه باشه. ایالت‌های جنوب میگفتن که هر ایالتی باید این اختیار رو داشته باشه. هر ایالتی باید بتونه که اگه یه قانونی دولت فدرال تصویب کرد که این قانون رو به صلاح ایالت خودش نمیدونست، اجراش نکنه. هر ایالتی باید بتونه هر وقتی که خواست اعلام خودمختاری کنه و از این اتحاد فدرالی جدا بشه. ایالت‌های جنوب اینطوری فکر می‌کردن. یه گروه دیگه ولی بودن اتحادگرا بودن، بیشترشون ایالت‌های شمالی می‌شدن. اینا میگفتن نه، ایالتی نمیتونه بیاد قانون فدرال رو لغو کنه. قانون فدرال یه قانونی که همه موظفن که اجراش کنن. اجازه نداره کسی از دولت فدرال بره بیرون. اینا قدرت بیشتری می‌خواستن برای دولت مرکزی. جنوبی‌ها قدرت کمتری می‌خواستن برای دولت مرکزی، قدرت بیشتر و استقلال بیشتری می‌خواستن برای خودشون. این مثلا یه تفاوت سیاسی شمال و جنوب بود که تقریبا مستقل از بردهداری. یا مسئله دیگه تفاوت ساختار اقتصادیشونه. اینکه جنوبی‌ها با لغو بردهداری مخالف بودن، بعضیا میگن فقط مسئله تفاوت باورهای اخلاقی و آزادی انسان و اینا نیست. ساختار اقتصادی شمال و جنوب تفاوت داشت. در شمال اقتصاد بیشتر صنعتی بود، در جنوب کشاورزی بود، کشاورزی تک محصولی، یعنی مزارع کشت پنبه، تنباکو، بادوم زمینی، مزارعی که کار کردن توشون سخت، طاقت فرساست و اینا برای اینکه قیمت محصول پایین نگه دارن نیروی کار مجانی میخوان. بعد نیروی کارم اونجا شرایطش سخته، برای همین که نیروی کاری که انتخاب داشته باشه میاد شمال کار میکنه. اینا نیازشون به نیروی کار بیشتر میشه، مجبورن بیشتر برده بیارن و خلاصه این تفاوت ساختار اقتصادی دو قسمت آمریکا، شمال و جنوب آمریکا، هم یه موضوع هم مؤثر بر بردهداری هم متأثر از بردهداری و این رو هم بعضیا زمینه‌ای میدونن برای جنگ داخلی در کنار بردهداری. این موضوع مهمیه که موضوع جنگ داخلی چی بود؟ فقط بردهداری بود؟ مثلا پروگرسیو ترها وقتی در قرن 21 تاریخو میگن که فقط جنگ داخلی فقط درباره یک چیز بود و اون هم بردهداری. اگر درباره چیزهای دیگه بود، مثلا کی میدیدیم که جنگ شروع میشه یا چه شکلی میدیدیم جنگ پیش میره. در قرن 20 این خانش دیگه وجود داشت که نه، جنگ داخلی موضوعاتی داشت از جمله بردهداری که خیلی مهم بود، ولی مثلا تفاوت نگاه سیاسی به ساختار ایالات متحده یا مسئله اقتصادی یا مسئله های دیگه. موضوع جنجالی هم هست راستش، ولی خب ما اونقدی هنوز نمیدونیم که بخوایم وارد اون دعوا بشیم و مثلا بگیم این اونطوری میگه، این درست‌تره، اون غلط‌تره. فقط یه خورده درباره تفاوت‌هاش میگیم و ازش عبور میکنیم. ولی میدونیم که موضوع جنگ داخلی موضوع خیلی مهمیه
اهمیتش هم اینه که این جنگ داخلیه که آمریکا رو این شکلی کرد که هست. یعنی خیلی مؤثر بود جنگ داخلی در اینکه آمریکا این شکلی بشه که هست. نقشه آمریکا از اون حالتی که قبلش داشت خیلی عوض شد و خیلی شبیه‌تر شد به این چیزی که امروز هست. بعدم جنگی که توش برآورد میشه حدود 700,000 آمریکایی کشته شدن. 700,000 نفر. ما یادمونه آمریکا قبل از این جنگ‌های استقلال داشت دیگه، یعنی انقلاب آمریکا داشت. تلفات جنگ داخلی از مجموع تلفات جنگ‌های استقلال آمریکا و جنگ جهانی اول، تلفات آمریکایی‌ها در جنگ جهانی اول و جنگ جهانی دوم و جنگ ویتنام با هم بیشتره. یعنی اینطوری از نظر تلفات هم که نگاه بکنی خیلی بزرگه و خیلی مهم. در نتیجه این تفاوت‌های شمال و جنوب، این اختلاف‌هایی که بود، تنش یه مقداری ایجاد شد تا رسیدیم به سال 1860. 1860 سال خیلی مهمیه. سالیه که ابراهام لینکلن از مخالفان بردهداری از حزب جمهوری خواه میشه رئیس جمهور آمریکا. همه 15 تا رئیس جمهوری که از زمان پایه‌گذاری آمریکا تا قبل از لینکلن رئیس جمهور شده بودن، از جورج واشنگتن تا قبل از لینکلن، اینا همه یا بردهدار بودن خودشون یا اینکه مخالفتی با بردهداری حداقل نداشتن. ولی وقتی لینکلن جمهوری خواه رسید به کاخ سفید که از مخالفین بردهداری بود، اوضاع عوض شد. لینکلن البته نمیخواست بردهداری رو یهو بیاد لغو بکنه، میخواست احتمالاً اینطوری که میگن جلوی گسترشش رو بگیره، بعد گام به گام جمعش بکنه. ولی جنوبی‌های بردهدار واکنش خیلی هیستریکی نشون دادن به آمدن لینکلن و بعد از اینکه در انتخابات پیروز شد، قبل از اینکه تحلیفش برگزار بشه، 6 تا از ایالت‌های جنوب از اتحاد آمریکا خارج شدن و اصلا اعلام استقلال کردن. گفتن ما میشیم ایالات مؤتلفه آمریکا. به جای USA ما میشیم CSA. بعد از یه مدتی تگزاس هم بهشون اضافه شدن 7 تا. شد یونیون شمال در مقابل Confederate States of America در جنوب. لینکلن البته اول باشون درگیر نشد، سعی کرد مماشات بکنه، منتها بعد این شورشی‌ها حمله کردن. شورشی ان دیگه، دارن از آمریکا خارج میشن، از اتحادی که وجود داره، از کشوری که هست خارج میشه. اینا حمله کردن به پادگان‌های نیروهای شمال، شروع کردن حمله کردن. بعد لینکلن 75,000 تا نیرو رو بهشون آماده باش داد. وقتی این اقدام نظامی رو کرد، 4 تا ایالت دیگه هم از ایالات متحده آمریکا جدا شدن، خارج شدن و این 11 تا ایالت شورشی یک کشور جدیدی درست کردن و دیگه پرچم آوردن بالا و دیگه رسما جنگ داخلی شروع شد. یه نگاه بکنیم، وقتی جنگ داره شروع میشه، شمال 22 میلیون جمعیت داره، جنوب 9 میلیونی که 4 میلیونشون برده هستن. از نظر اقتصادی تولید شمال 9 برابر جنوبه. یعنی 90% کالای آمریکا در کارخونه‌های شمال تولید میشه، از منسوجات و پارچه تا کفش و فولاد و اسلحه، و کلا شمال خیلی توسعه یافته تره، خط آهنش خیلی گسترده تره. ولی همه اینا باعث نمیشه که جنگو راحت بتونن تموم بکنن. جنگ میشه یک فرایند طولانی و پرتلفات و سختی که 5 سال طول میکشه و در نهایت آخر این 5 سال شمال پیروز میشه. چرا 5 سال طول میکشه وقتی اینقدر تفاوت دارن؟ یک دلیلش میگن به خاطر ژنرال هایی که جنوبی‌ها داشتن و شاخ‌تر بودن، کارکشته تر بودن، از نظر تاکتیکای نظامی جلوتر بودن. و البته اینم بود که این جنگ مثل خیلی از جنگ‌های دیگه حداقل بعد از یه مدتی یه زمینه مذهبی هم یکی براش پیدا میکنه و اینم برای اینم پیدا شد و بعد جنگ داخلی کشور دو تیکه شده، دارن با هم دیگه میجنگن، ولی بالاخره کشور هست سر جاش دیگه. یعنی وسطش لینکلن باید بره انتخابات هم شرکت کنه، انتخابات دور دومش رو هم ببره که دوباره بتونه رئیس جمهور بشه، که شد. یک سری پیروزی‌های نظامی داشتن در آستانه انتخابات، کمکش کرد که برنده شد. رقیب دموکرات لینکلن خیلی اصراری به جنگ تا پیروزی نداشت و اگر ایشون انتخاب میشد شاید که سرنوشت دیگری پیدا میکرد آمریکا. بردهداری چطوری لغو شد؟ اینطوری نبود که وقتی شمال پیروز بشه بردهداری لغو بشه. در 1862 یک سال از شروع جنگ داخلی میگذشت، یه قانونی تصویب کردن در شمال، که در واقع در آمریکا، که میگفتن که از اول ژانویه 63 همه بردگان در ایالت‌های شورشی جنوب آزادن. این قدم اول بود البته، ولی قدم خیلی مهمی بود. همین امروز که برمیگردیم نگاه میکنیم که کی برده ها رو آزاد کرد، یه جوابش اینه که لینکلن آزاد کرد، با همین قانون آزاد کرد. ولی
نمیشه خیلی اینو مطمئن گفت، به خاطر اینکه اولا این قانون برای برده‌های جنوب بود، قانون درباره ایالت‌هایی بود که تحت فرمانروایی لینکلن نبودن دیگه، یعنی عملاً اعلام استقلال کرده بودن، اونا داشت می‌خواستن حداقل جدا بشن، نمیتونست اونجا اعمال قدرتی خیلی بکنه، تو جنگ بودن. بجز این یه سری ایالت مرزی بودن اون موقع، اینا بردهداری توشون آزاد بود، این قانون به اونها اعمال نمیشد، لینکلن اونها رو آزاد نکرده بود. میشه در واقع اینجا اینطوری هم دید که کاری که لینکلن کرد با صدور این فرمان این بود که جنگ رو که جنگی برای استقلال خواهی جنوب بود تبدیل کرد دیگه تمام و کمال به جنگی درباره بردهداری. چون اگر جنگ درباره استقلال خواهی جنوب بود و جنوبی ها مثلا موفق می شدن که حمایت بریتانیا رو به دست بیارن که مثلا به رسمیتشون بشناسه، دیگه برای اتحادیه شمال راه فراری باقی نمیموند. لینکلن خیلی سخت بود که بتونه اینها رو در یونیون نگه داره، جنوبی‌ها رو. انگلیس هم به رسمیت پذیرفته بود، به رسمیت شناخته بود و خب می‌خواستن استقلال چن، مستقل می‌شدن میرفتن دیگه. ولی وقتی جنگ درباره بردهداری شد، به دلیلی که حالا توضیح میدیم، دیگه این شانسش خیلی میآمد پایین. بردهداری همون موقع هم در بریتانیا ممنوع شده بود. خیلی ماجرا پر نکته است، ولی دو تا نکته جانبی بگیم برای اینکه این تصویرمون کامل‌تر بشه. یکی این که حواسمون باشه جنوبی‌ها یه مزیتی دارن، اینا دارن تو زمین خودشون میجنگن و کاری که میخوان بکنن اینه که میخوان دیگه مثلا پی فرمان شمال نرن، میخوان جدا بشن. اگر اینقدر اختلاف منابع نداشتن، جنوبی‌ها در جنگیدن شرایط بهتری داشتن، میتونستن جنگ رو تبدیل کنن به war of attrition، جنگ فرسایشی، و انقدر مقاومت کنن که اینا نیروشون تموم شه بذارن برن، یا انگیزهشون تموم شه بذارن برن. که توی انتخابات ریاست جمهوری رقبای لینکلن بعضیاشون اینطوری بودن که ما ول کنیم دیگه، اینا میخوان جداشن، ما خوب ولشون کنیم بذاریم جداشن، ولی این کار نمیتونستن بکنن چون اختلاف منابعشون خیلی زیاد بود. خب گفتیم دیگه شمال تموم نمیشد واقعا منابعش. نکته دوم که نکته‌ای که اینو هم توی کانال کرش کورس میگفتش که آره انگلیس به رسمیت نشناخت جنوب رو. چرا؟ چون جنگ شد، جنگ درباره بردهداری شد، جنگ بردهداری و غیر بردهداری. انگلیسی‌ها قبلا ممنوع کرده بودن بردهداری رو، نمیتونست بیاد انگلیس یک کشور جدیدی رو که داره برای دفاع از بردهداری میجنگه به رسمیت بشناسه. برای همین شاید اصلا همین یک انگیزه بیشتری بود که جنگ بشه از طرف شمال، جنگ بشه جنگی درباره بردهداری و نه درباره مثلا استقلال. ولی به هر حال جنگ شد و ادامه پیدا کرد و یک نتیجه هم که آورد این بود که بریتانیا در تأمین پنبه به مشکل خورد. وقتی به مشکل خورد، اینا دیگه نتایج فرعی جنگی که ممکنه بهش توجه نکنیم وقتی مثلا اصل تاریخ رو میخونیم، ولی جالبه وقتی در تأمین پنبه به مشکل خورد، نگاهش متوجه اون طرف دنیا شد، یعنی شروع کرد نگاه کردن به مصر و به هند و بعد خب اون چیزی که شد و دوره استعمار هند و مصر و اینا رو ماجراشو میدونیم. یعنی منظورم اینه که جنگ داخلی آمریکا بسیار بسیار مهمه در تاریخ آمریکا و اهمیت داره در تاریخ بریتانیا و اتفاقا تاریخ جاهای دیگه دنیا، حتی با همون اتفاقاتی که همون موقع افتاد. حالا اثرات بعدیشو کار نداریم. ولی داشتیم قانون لینکلن رو میگفتیم، قانونی که لینکلن گذاشت. اینطوری نبود که بگیم این قانون بی اثر بود در جنوب. درسته جنوب تحت حکومت مؤثر لینکلن نبود اون موقع، ولی اثرات سیاسی غیر مستقیم مهمی داشت. وقتی این قانون اومد، برده‌ها شروع کردن فرار کردن و خودشون رو رسوندن به این ایالت‌های شمالی که توشون بردهداری نبود و میگفتن که ما می‌خوایم برای شما بجنگیم از این به بعد. برای همینم بعضیا میگن که برده‌ها خودشون با فرار خودشون رو آزاد کردن. ولی به هر حال نقش لینکلن در آزاد کردن برده‌ها قابل کتمان نیست. جنگ وقتی تمام شد، یک قانونی تصویب کردن متمم 13 قانون اساسی که میگفت در ایالات متحده یا منطقه های زیر نظر ایالات متحده نه بردهداری آزاده از این به بعد، نه کار اجباری، مگر اینکه به عنوان مجازات و طبق قانون اساسی در دادگاه کسی بهش محکوم شده باشه به کار اجباری. این چیزی بود که لینکلن خیلی دنبالش بود دیگه. دو تا موضوع رو لینکلن آورده بود، کرده بود شروط پایان جنگ. یکی این که ایالت‌های جنوب در یونیون بمونن، دو این که بردهداری لغو بشه. روی اینا خیلی پافشاری زیادی میکرد. سیاستمداران دیگری در شمال بودن، در یونیون بودن که مشکلی با جدا شدن جنوب نداشتن، مشکلی با این که بردهداری اونجا بمونه نداشتن. اونا میخواستن جنگ تموم شه، ولی اینا رو شروط پایان جنگ نمیدیدن. ولی لینکلن میدید و اینطوری شد و سرنوشت بردهداری در آمریکا در واقع اینطوری مشخص شد. با صدور متمم 13 قانون اساسی هر نوع بردهداری برچیده شد. این شد پایانی بر 2 قرن و نیم بردهداری، حداقل به این شکل 2 قرن و نیم در آمریکا.
جنگ داخلی در 1865 تمام میشه با پیروزی ایالت‌های شمالی. لینکلن همون موقع‌ها یه چیزی گفت توی مایه‌ها که این انقلاب دوم بود، از انقلاب اول بزرگتر بود. انقلاب اول انقلاب آمریکا، استقلال آمریکا، ولی این بجز اینکه ایالت‌ها رو دوباره متحد کرد، بجز اینکه بردهداری رو لغو کرد، اثرات دیگه هم داشت. اثراتی که شکل آمریکا رو عوض کرد. آمریکا از اون ایده هایی که مثلا یک کسی مثل توماس جفرسون داشت به عنوان یکی از پدران بنیانگذار خیلی فاصله گرفت. نزدیکتر شد به ایده هایی که کس دیگری داشت. همیلتون داشت، الکساندر همیلتون داشت که اونم از پدران بنیانگذاره. جفرسون آمریکایی که دنبالش بود این بود که دولت فدرال دخالت حداقلی داشته باشه در ایالت ها. آمریکای بعد از جنگ به خاطر شرایط جنگ رفت به سمت اینکه یک ارتش بزرگ ملی داشته باشه، بودجه بزرگ دولتی داشته باشه، ایده های ملی، برنامه های ملی، نظام وظیفه، مالیات عمومی و بشه ایالات متحده، یک کشوری بشه مثل دولت ملتی که ما الان میشناسیم و برامون قابل شناساییه. این خیلی شبیه تر به ایده های مثلا همیلتون تا جفرسون. این دولت بزرگ که آره دولت ها ایالتی هستن، ولی ما مثلا الان وقتی اینا رو نگاه میکنیم کسی فکر نمیکنه که اینا یه دولت‌های مستقلی هستن که حالا یه اتحادی هم با هم دارن. ما اینا رو یک پارچه می‌بینیم و یک کشور می‌بینیم. اگه به آرای جفرسون برگردیم این شاید انقدر واضح نباشه. و البته اینم هست که حواسمون باشه شمال پیروز شد و وقتی شمال پیروز شد الگوی ساخته شدن کشور جدید بر اساس شمال آمریکا شد که صنعتی بود و دیگه آمریکای که ما میشناسیم کشاورزی ادامه پیدا نکرد و صنعتی ادامه پیدا کرد. بعد از جنگ هم یک دوره ریکانستراکشن داره آمریکا، یه دوره بازسازی داره، اونم بسیار دوره جالبی، باید دربارش صحبت کنیم بعداً. و بعد دیگه تا 1870 همه اون 11 تا ایالتی که جدا شده بودن دوباره پیوستن به ایالات متحده و آمریکا شبیه شد به آمریکایی که ما امروز می‌بینیم. کی؟ در نیمه دوم قرن 19 بعد از این جنگ داخلی. همین دوره‌ایه که کمی اینورتر اونورترش از نظر زمانی حرکت‌هایی با شباهت‌هایی به این و البته تفاوت‌هایی میشه دید این طرف دنیا. همون دوره است که توش کشور آلمان داره شکل میگیره با ایده های این که ما یه دولت جدید بسازیم، ما ملت آلمان. کشور ایتالیا داره شکل میگیره. این تصویر جدید نقشه دنیا از دولت ملت ها داره اینطوری درست میشه و آمریکا هم همون موقع داره ساخته میشه. درباره اینکه این کشور آمریکا که حالا اینطوری مستقل شد و بعدن اینطوری متحد شدن با هم ایالتاش، حالا چطوری شروع کرد نهاد ساختن و چی شد که سیاستش این شکلی شد، چه مسیری رو رفت که این کشور تازه شد یکی از قدرت‌های بزرگ دنیا در آستانه قرن 20. بعداً در ویدیوهای دیگه صحبت خواهیم کرد. یه نکته هم فقط این جنگ داخلی اولین جنگ دنیاست که توش عکاسی شده، یعنی از جنگ عکاسی زیادی شده. عکساش هم خیلی جالبه برای اینکه تصویر جنگ رو یه خورده‌ای بتونیم واقعی‌تر ببینیم. لینکش رو در توضیحات میگذاریم که اونها رو هم بتونید ببینید. این خیلی باز خلاصه و سطحی بدون اینکه به عمق و ریشه ها و اینها بریم، یک آشنایی بود با یک اتفاق بسیار مهم در تاریخ آمریکا، جنگ‌های داخلی آمریکا.